اعضای شورای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان در مجموع 24 مسئله از جمله دو قانون کانستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان 18 قانون جمهوری تاجیکستان این چنین لایحه‌های قرار مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان اوید به عوض نمودن نام ناحیه شهر توز ولایت ختنون به ناحیه شهر توز درباره از وظیفه سودیه سودی عالی جمهوری تاجیکستان بازخواند نمودن صمدزاده و اوید به حسابات پرکرور جنرالی جمهوری تاجیکستان درباره نظارت رعایت دقیق و اجرای یک خیلی قانون ها در حدود جمهوری تاجیکستان در سال 2020 را مورد بررسی قرار دادند. از روی نتیجه بررسی مسئله های روزنامه جلسه شورا قرارهای دخلدار قبول گردیدند. امروز همچنین تحت ریاست رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی اجلاسیه پنجمی مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم برگزار گردید. در آغاز اجلاسیه اعضای مجلس ملی قرارهای دخلدار را اوید به تصدیق ترتیب کار، انتخاب کاتبات و روزنامه اجلاسیه عبارت از 23 مسئله قبول نمودند. ضمن محاکمه مسئله های روزنامه اجلاسیه پنجمی مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیسان کمیته های مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان اوید به تأمین اساس های کانستیتوسیونی، حقوق و آزادی های انسان، شهروند و قانونیت، رحمان دلشاد، اوید به مسئله های اگراری، شغل اهالی و اکولوژی، حکیمزاده قربان، اوید به مسئله های اجتماعی، حفظ صحتی، علم، معارف، فرهنگ و سیاست جوانان و زنان گلزاده محمدشاه، اوید به اقتصادیات و کامونیکاسیا جمعه‌زاده شریف جان و اوید به هماهنگسازی فعالیت مجلس ملی با مجلس نمایندگان، حکیمیت اجرایی، اتحادیه های جمعیتی، واسطه های اخبار عامه و رابطه های بین پارلمانی رحیمی فرهاد معروضه کرده خلاصه های کمیته های صحاوی را نسبت به قانون های بررسی شونده ابراز داشتند. از جمله از جانب اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان قانون های مکمل جمهوری تاجیکستان درباره عهده‌داری حربی و خدمت حربی درباره تامین امنیت بیولوژی و محافظت بیولوژی و درباره تیار نمودن متخصصان با نظرداشت طلبات بازار مهنت مورد محاکمه قرار گرفته جانبداری گردیدند. مورد ذکر است که قانون جمهوری تاجیکستان درباره عهده‌داری حربی و خدمت حربی مناسبت های وابسته به عهده‌داری حربی و خدمت حربی شهروندان جمهوری تاجیکستان را مورد تنظیم حقوقی قرار داده به طور مفصل ترتیب دعوت به خدمت حربی حتمی مهلتناک و به خدمت حربی در اساس اختیاری داخل شدن شهروندان را معین نموده است. در برابر این قانون خصوصیت های خدمت حربی در هیئت ذخیره های دعوت سفربری را پیش بینی نموده است. خدمت حربی در هیئت ذخیره های دعوت سفربری با گذشتن جمع آمد یک ماه و سپاریدن مبلغ به صورت حساب مخصوص تشکیل و گذرانیده می شود. ضمناً اندازه مبلغ، ترتیب سپاریدن آن و گذشتن خدمت حربی در هیئت ذخیره های دعوت سفربری را حکومت جمهوری تاجیکستان مقرر می نماید. در ارتباط با قانون مذکور با یک قطار قانون های تنظیم کننده فعالیت برخی از مقامات حفظ حقوق ایلوه وارد کرده شد که طبق آن مین بعد نسبت نامزدها به وظیفه سودیه و کارآموز سودیه برای کار در مقامات پراکوراتورا اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کرپسی جمهوری تاجیکستان مقامات اجرا و مقامات گمرک طلبات ایلوهگی ادای خدمت حربی حتمی مهلتناک مقرر کرده می شود. اینچونین طبق روزنامه اجلاسیه پنجم اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان پس از محاکمه رانی ها قانون کانستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان اوید به وارد نمودن ایلاوه ها به قانون کانستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان درباره سودهای جمهوری تاجیکستان قانون کانستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان اوید به وارد نمودن ایلاوه به قانون کانستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان درباره مقامات پراکوراتورای جمهوری تاجیکستان و یک قطار قانون های جمهوری تاجیکستان را اوید به وارد نمودن تغییر و ایلاوه ها به سندهای قانونگذاری عمل کننده کشور جانبداری نمودند. در جریان اجلاسیه پنجمی مجلس ملی با پیشنهاد حکومت جمهوری تاجیکستان
لایحه قرار مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان اوید با ایواز نمودن نام ناحیه شهر توز ولایت ختنان به ناحیه شهر توز بررسی گردیده آن از جانب اعضای مجلس ملی یکدلانه قبول کرده شد. طبق پیشنهاد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با قرار مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان سمدزاده تورخان دولت با سبب رسیدن به سن نهایی در وظیفه سودیه بودن از وظیفه سودیه سودی عالی جمهوری تاجیکستان بازخوان کرده شد. همچنین در اجلاس پنجم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان حسابات پرکرار جنرالی جمهوری تاجیکستان درباره نظارت رعایت دقیق و اجرای یک خلای قانونها در حدود جمهوری تاجیکستان در سال 2020 شنیده شد. رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی با نظرداشت کارهای انجام داده مقامات پرکراتورا و تحلیل معلومات اموری وضع جنایت و جنایتکاری در سال سپری شده از پرکرار جنرالی طلب نمودند که نظارت پرکراری را در سمت پیشگیری نمودن شامل شوی شهروندان کشور به حزب و حرکت‌های اکستریمیستی و تروریستی تامین امنیت اطلاعاتی کشور پرزور کرده جهت کاهش دادن صادر شوی جنایت‌های اوباشی بخصوص اوباشی گروهی از جانب نورسان و نابالغان با استفاده از سلاح سرد جنایت‌های کرپسیونی برطرف نمودن حالت‌های ساختکاری و اضافه نویسی حسابات‌های آماری در ساحه کشاورزی چاره‌های ایلوگی قطعی عملی نماید. دستور داده شد که پرکرار جنرالی جمهوری تاجیکستان فعالیت را در سمت نظارت رعایت دقیق اجرای بچون و چرا و یک خلای قانون‌ها آشکار و برطرف نمودن مخالفت سندهای معیاری حقوقی آگاهانی پیشگیری و آشکار نمودن جنایت‌های مربوط به سودای آدمان معاملات غیرقانونی واسطه‌های نشئه‌دار از بین بردن شکنجه مناسبت‌های بی‌رحمانه و دیگر کردارهای تحقیرکننده شأن و شرف انسان در رفت تحقیق و تفتیش پیشکی توقیفگاه‌های نگاهداری موقتی و تفتیشاتی و مؤسسه‌های اجرای جزای جنایتی تامین رعایت قانونگذاری در ساحه‌های اقتصادیات بخصوص حمایت حقوق استعمال کنندگان و دستگیری دولتی صاحبکاری روند مهاجرت و حفظ صحت مردم پیشگیری جنایت و دیگر حقوق ویرانکنی ها در بین نابالغان بررسی پورا و همجانبه مراجعات های شخصان واقعی و حقوقی تقویت بخشند. همچنین تاکید کرده شد که بابت بلند برداشتن ثمرناکی اشتراک پرکروران در بررسی سودی پرونده های گرجدنی اویلوی ماموری اقتصادی و جنایتی تطبیق چاره های دخلدار نسبت سندهای سودی خلاف قانون و نظارت اجرای سندهای سودی اینچنین جهت پیشگیری صادر شوی جنایت و مناسبت های غیر آئین‌نامه‌ای در قواهای مسلح دیگر قشون ها و واحد های حربی که باعث رسانیدن ضرر های جسمانی و فوت سربازان میگردند تدبیرهای مؤثر اندیشیده شوند. در فرجام کار اجلاس پنجم رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی با در نظر داشت هدف و افضلیت های فعالیت پلاته بالایی مقامات عالی قانونگذار کشور در نزد اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان جهت در سال 2021 تقویت دادن روند عملی سازی دستور و سپارش های مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان که در سندهای معیاری حقوقی آن درج گردیده اند وظیفه گذاری نمودند. از جمله از اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت به عمل آورده شد که در برابر پیشبرد کارهای فهماندهی ترغیب و تشویق سیاست دولتی شرح و توضیح و عملی گردانی قانونهای قبول شده جهت عملی سازی تشبث‌های سازنده و نقشه‌های وطن دوستانه خیش در راه آباد و زیباگردانی کشور با استقبال ارزنده 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان عزم و تلاش بیشتر روانه نمایند. با همین اجلاسیه پنجم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم به کار خود انجام بخشید.